اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز چهارشنبه. وزارت صحت عامه میگوید از سوی ریاست اکمال تخصص در تمام کشور از متخصصین ترینی امتحان سالانه سیستم مرکزی اخذ گردید. محترم الحاج ملا محمد حسن آخوند رئیس الوزرای امارت اسلامی افغانستان پیش از ظهر امروز سنگ تهداب مسجد جامع جدید ارگ را گذاشت. شاروالی کابل میگوید به منظور انکشاف ساحات سبز و زیبایی شهر طی یک سلسله مراسم کمپاین نهالشانی در سطح ناحیه دوم با رهبری شاروالی کابل آغاز شد. وزارت امور داخله میگوید در چارچوب کمپاین مبارزه با مواد مخدر، پلیس مبارزه با مواد مخدر ولایت فرا هفته گذشته 650 جریب زمین را از کشت کوکنار پاکسازی کرد. معاونیت اقتصادی ریاست الوزراء میگوید جلسه نوبتی کمیسیون اقتصادی بر رهبری محترم ملا عبدالغنی برادر آخوند در قصر مرمرین برگزار شد و مطابق اجندا روی موضوعات مشخص شده بحث صورت گرفت. وزارت سرحدات اقوام و قبایل میگوید در صحن لیسه عالی خوشحالخان بیش از 400 عدد نهال مثمر و غیر مثمر غرس نمودند. سفیر افغانستان در جمهوری چک میگوید ما با وزارت امور خارجه امارت اسلامی در تماس هستیم و بر اساس راهنمایی آنها فعالیت می نماییم. وی می افزاید که نه تنها آنها بلکه سفارت‌های افغانستان در بسیاری از کشورها فعالیت خود را با مشوره وزارت امور خارجه انجام می دهد. وزارت تحصیلات عالی میگوید به همکاری اداره تکنولوژی و معلوماتی دو تن از انجینران کشور به نوآوری خویش دستگاه تصفیه هوای آلوده را ساخته است. مستوفیت کنر میگوید که از اول سال 1401 هجری شمسی تا 23 ماه هود 332 میلیون افغانی عواید جمع‌آوری و به خزانه دولت تسلیم نموده است و گفته این اداره این عواید نسبت به سال گذشته چندین برابر افزایش یافته است که ممکن است تا پایان سال افزایش بیشتر پیدا کند.